آدم جایی زندگی کنه یا اینکه به شهرها و کشورهایی سفر کنه که بتونه خودش و خانواده‌ش رو به مکانهای دیدنی و مقاصد بسیار زیبای اونجا ببره و ساعتها سرگرم کنه، میتونه از بهترین تصمیمات باشه. سلام و درود به شما بیننده های عزیز و دوست داشتنی برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید. همراهی شما با من توی سفرهای کوتاه اما هیجان انگیزم از مقاصد تفریحی، تاریخی و زیبای شهر شارجه به من انرژی میده که همیشه لیست این جاذبه ها رو چک کنم و به همراه شما با اونا سر بزنم. امروز اومدم اینجا به قلعه تاریخی الزید. اینجا نمادی از میراث و ویژگی‌های مردم این منطقه و شرایطی که در طول زمان از اون برخوردار بودن هست. این قلعه از شنبه تا پنجشنبه 8 صبح تا 8 شب و روزهای جمعه از 4 بعد از ظهر تا 8 شب در الزید در منطقه مرکزی شارجه میزبان شما بازدید کننده هاست. قلعه الزید گواهی بر تاریخ باستانی این منطقه است که زمانی از مناطق پربار و پررونق اینجا با آب شیرین، نخل‌های پربار و همچنین ساختمان‌های دفاعی که امنیت و ایمنی این منطقه و ساکنان اونجا رو فراهم می‌کرده تشکیل شده. قدمت این قلعه به سال 1820 یعنی زمان رهبری شیخ سلطان بن صقر القاسمی حاکم وقت شارجه برمیگرده که از یک ساختمان مربع شکل با طول 32 متر و عرض 26 متر تشکیل شده و همچنین شامل تعدادی اتاقه که به سالن‌های نمایشگاهی حاوی نمایش‌های تاریخی این منطقه و میراث اون تبدیل شدند. راهروهای اطراف این قلعه که در طبقه همکف واقع شدن و همچنین اتاقهای اون کاملا پوشش داده شدن با شیشه که اینجا رو به یک مکان عالی برای بازدید در ماهای گرم سال تبدیل کردن و این امکان رو به بازدید کننده ها داده که بتونن به راحتی در یک فضایی با سیستم تهویه مطبوع قدم بزنن و همچنان نظاره‌گر قلعه باشن. موزه های کوچک داخل این قلعه از طراحی بسیار زیبا برخوردار هستند که اطلاعات جامع و کاملی رو در خودشون دارن. اما اگر شما نیاز به اطلاعات بیشتر داشتین میتونید از افراد راهنما که در این قلعه هستن کمک بگیرید. همینطور که می‌بینید در این قسمت تمام وسایلی که در گذشته برای پخت و پز استفاده می‌کردن و همینطور ادویه‌ها، غلات و سبزیجات رو به نمایش گذاشتن و اسم این قسمت رو گذاشتن آشپزخانه. در زمانهای قدیم افرادی که در آشپزخانه قلعه بودن سفره‌های متنوع و همچنین غذاهای متعددی رو در جشن‌هایی که در مطبخ و یا در حیاط قلعه برگزار می‌شد تهیه می‌کردند. این غذاها در این جشن‌ها متفاوت بودند و جشن‌ها رو بسیار متمایز می‌کردند، چرا که این جشن‌ها برای خانواده‌های قلعه و همچنین سربازهای اونجا تهیه می‌کردند. در اینجا یک نمایشگر بصری رو هم قرار دادن که روند تهیه شیره خرما رو توصیف میکنه. انبار غلات و زکات که درست در کنار آشپزخونه قرار داره نشون دهنده امنیت قلعه است، چرا که کشاورزها از میوه ها و غلات امرار معاش میکردن، اونها رو دسته‌بندی میکردن و بخشی از محصولات رو برای زکات اختصاص میدادن. لیوان همون راهروهای سایه‌دار و اتاق نشیمن شیشه‌ای قلعه است که محل تجمع خانواده‌های مردم قلعه بوده. لیوان شامل تالار کاروان‌ها و راه‌های تجاریه و با تعدادی نقاشی دیواری تزیین شدن که مسیرهای کاروان‌ها رو به شهر الزید و قلعه رو به نمایش گذاشتن.
همچنین در این راهروها و در حیاط قلعه میتونید مدل‌هایی از اندازه اصلی شترها، تجهیزات بارگیری و انواع کالاهایی که در طول سفرها حمل می‌شده رو نظاره‌گر باشین. همینطور که میدونید همیشه افرادی هستند که با یک رشادت خاص و جانانه از مرز و بوم و منطقه و ساکنین اون منطقه دفاع میکنن و برای این کار نیازمند یک سری سلاح هستند. توی این قسمتی که من وارد شدم اتاق اسلحه این قلعه است که تعدادی از اسلحه‌های بسیار قدیمی که در اون زمان برای دفاع از قلعه و ساکنین قلعه استفاده می‌شده رو به معرض نمایش گذاشتن. این سلاح‌های متفاوتی هستند که یک سری از اونها بسیار قدیمی هستند و به سالهای خیلی قبل برمیگردن. سلاح‌های سنگی، خنجر، شمشیر و همینطور چندین سلاح گرم دیگه که این افراد اون زمان استفاده می‌کردن. کسانی که به آثار قدیمی و همینطور عتیقه بسیار علاقه‌مند هستن میتونن به این قسمت بیان و این سلاح‌ها رو بازدید کنن. علاوه بر اون 2 تا اسکرین هم توی این اتاق واقع شده که طرز استفاده از بعضی از این سلاح‌ها رو در حال توصیف هست و شما میتونید با تماشای اونا بدونید که در گذشته چطور از این سلاح‌ها استفاده می‌شده و از کدوم سلاح‌ها برای دفاع از مردم این منطقه و قلعه استفاده می‌کردن. اتاق زیبا، رنگارنگ و سنتی رو که دارید می‌بینید حجره شیخه. حالا اینجا چه جایی بوده؟ جایی بوده که حاکم شهر وقتی که به این منطقه می اومده توی این اتاق اقامت داشتن و یا زمانی که حاکم می‌خواستن به شهرهای شرقی و قسمت‌های شرقی سفر کنن اینجا رو به عنوان استراحتگاهشون برای چند روزی انتخاب می‌کردن. همینطور که می‌بینید این اتاق مزین شده از وسایل و ظروف قدیمیه که اینجا رو بسیار زیباتر کرده و علاوه بر اون 2 تا صندوق خیلی قدیمی و میتونم بگم عتیقه اینجا وجود داره که یکی از اونها شامل وسایل شخصی خنجر شیخ و یکی از اونها شامل تمام وسایل خانواده شیخ هستند. حاکم شهر وقتی که به این منطقه می اومده و در این اتاق اقامت داشتن علاوه بر استفاده از غذاهای بسیار خوشمزه و قدیمی که توی اون آشپزخونه که بهتون نشون دادم از قهوه ها و نوشیدنی های اینجا هم استفاده می کرده و یک استراحت چند روزه رو داشته. وقتی که وارد این قسمت شدم و روی تابلو رو خوندم متوجه یک چیز جالب شدم که تا به الان خودم اینو نمیدونستم اما شاید شما اینو بدونید. این که در میان اعراب قهوه نماد سخاوته و وقتی که مهمانها به این قلعه می اومدن با سرو قهوه به اونها سخاوت خودشون رو نشون میدادن. روی این تابلو نوشته شده بود که چطور قهوه رو میسازن و اونو به صورت یک نوشیدنی بسیار لذیذ در میارن و برای مهمانها سرو میکردن و اینکه حتی در زمان جنگ جهانی وقتی که قهوه یک جورای کمیاب شده بود از پوسته اون استفاده میکردن. خب اینجا یک نشیمن بسیار قشنگی بود. فکر میکنم برای مهمانهایی که در زمانهای قدیم به اینجا می اومدن و دور هم می نشستن و با نوشیدن این قهوه های دستساز بسیار لذت می بردن. یکی از قسمت‌های جالب اینجا درست پشت سر من قرار داره که به صورت مینیماله و روی یک دیوار به نمایش گذاشته شده. حالا چه چیزی رو به نمایش گذاشتن؟ تمام اون اتکلان‌های قدیمی که در اون زمان استفاده می‌کردن و همه اونها دستساز هستن و همینطور یک صندوقچه کوچک بسیار زیبا که تمام اون ظروفی که اتکلان‌ها رو در اون نگهداری می‌کردن و گذاشتن که به شما بگن در اون زمان چطور بوی خوش رو در تمام این قلعه میتونه
نتونستن پراکنده کنن. این قلعه در نزدیکی شریعت الزید ساخته شد که محل استراحت کاروانها و تامین آب و غذا بود. این یکی از مهمترین راه آبی‌ها در الزیده که محل ملاقات و همچنین محلی برای ذخیره آب و غذا قبل از شروع سفر بوده. در خود حیاط نشیمنگاه‌های سایه‌دار و بخشی از سیستم آبیاری قدیم قابل مشاهده است. الزید از دیرباز یک منطقه کشاورزی بوده و از راه آبی فلج در گذشته برای آبیاری بسیاری از مزارع اطراف استفاده می‌شده. بیرون قلعه مسجدی جدید، محوطه بازی کودکان با تاب چوبی سنتی و الاکلنگ هم وجود داره. در طرف دیگه این قلعه غرفه‌های کوچکی وجود داره که در اون اجناس و غذا در جشنواره‌ها به فروش میرسه. علاوه بر این قلعه شامل یک بازار واقع در پشت قلعه است که تماماً از خشت و الوار با طراحی پیشرفته‌ای ساخته شده که استانداردهای ایمنی و امنیتی رو بدون تغییر در میراث معماری بنا در نظر گرفتن. این بازار شامل ده‌ها مغازه است که بین رستوران‌ها، نونوایی‌ها، کافه‌ها و مغازه‌هایی که به مردم الزید اختصاص داده شدن متفاوتن. قطعاً همه ما میدونیم که در گذشته اعراب از شترها برای سفر کردن و همینطور جابجا کردن کالاهاشون استفاده میکردن. در کنار بازار پیست کوچک شترها دیده میشه که شترها از اون عبور میکنن تا بازدید کننده ها بتونن کاروانهای قدیمی که از الزید به عنوان ایستگاه خود استفاده میکردن تجسم کنن. در این منطقه 300 جای پارک برای بازدید کننده های قلعه و بازار در نظر گرفته شده که بتونن به راحتی به این جاذبه دیدنی و اطراف اون سر بزنن. بعد از گشت و گذارمون توی این قلعه تاریخی و بسیار زیبا باید بهتون بگم که اگر تا به الان اینجا جزء لیست مقاصدی که باید ازش دیدن کنین نبوده، همین الان بهش اضافه کنید. مخصوصا افرادی که دوستدار تاریخ هستن و دوست دارن که با فرهنگ‌ها و همینطور گذشته مناطق مختلف آشنا بشن. من که بجز آشنایی با میراث قدیمی این منطقه یک روز خاطره انگیز رو توی دفتر خاطراتم ثبت کردم و مطمئنم که برای شما که قراره به اینجا بیاینم همینطور خواهد بود. ممنونم که تا الان با من همراهی کردید توی این برنامه زیبای لبخند بزنید شما در شارجه هستید. شما رو به خدای مهربون میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.